أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقایع پس از غزوه خیبر در حال بیان است. یکی از آنها صلح با مردم تیما است. تیما شهر معروفی در مسیر شام از مدینه بود که تقریباً در فاصله 400 کیلومتری مدینه قرار داشت. وقتی یهودیان تیما از اوضاع خیبر، فدک و وادی القری باخبر شدند، به جای مقابله با مسلمانان خودشان نماینده فرستاده و پیشنهاد صلح دادند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آن را پذیرفتند و به یهودیان تیما اجازه دادند با اموال خود در منطقهشان بمانند. در همین زمان واقعه تأخیر در ادای نماز صبح نیز گزارش شده است. حضرت ابو هریره روایت می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هنگام بازگشت از غزوه خیبر تمام شب را در راه بودند. وقتی خوابشان گرفت نزدیک مدینه برای استراحت اردو زدند و به بلال فرمودند امشب مراقب وقت نماز ما باش، یعنی مواظب باش و هنگام نماز ما را بیدار کن. بلال آنچه برایش مقدر بود نماز خواند و برای بیدار ماندن نمازهای نافله می‌خواند. در حالی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش خوابیده بودند، وقتی وقت نماز صبح نزدیک شد بلال به مرکب خود تکیه داد و او نیز به خواب رفت. نه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیدار شدند، نه بلال و نه هیچ یک از یاران، تا اینکه آفتاب بر آنها تابید. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اولین کسی بودند که بیدار شدند. نگران شده بودند و فرمودند ای بلال. بلال عرض کرد یا رسول الله، پدر و مادرم فدایتان، همان چیزی که روح شما را به خواب برد روح مرا نیز به خواب برد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دستور حرکت دادند و پس از طی مسافتی کوتاه توقف کرده وضو گرفتند و به بلال دستور اقامه نماز دادند. سپس نماز صبح را به جماعت برگزار کردند، نه در همان مکان خواب بلکه در محلی دیگر. پس از اتمام نماز فرمودند هر کس نمازی را فراموش کند باید هنگامی که به یاد آورد آن را بخواند، زیرا خداوند فرموده است نماز را برای یاد من به پا دارید. باید توضیح داد که واقعه تأخیر در نماز صبح در چندین غزوه ذکر شده است. برخی آن را در تبوک و برخی در حدیبیه نقل کردند. ممکن است راوی اشتباه کرده باشد یا ممکن است این واقعه چندین بار رخ داده باشد. به هر حال خداوند بهتر می‌داند. در مسیر بازگشت به مدینه یاران با صدای بلند تکبیر می‌گفتند. حضرت ابو موسی اشعری نقل می‌کند هنگام بازگشت به مدینه مردم از دره‌ای بالا می‌رفتند و صدای خود را به تکبیر بلند کردند. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به آنها فرمودند صدایتان را آهسته کنید، شما نه کسی را که کر است صدا میزنید و نه کسی غایب را. خداوند متعال هم شنوا و هم حاضر است. پس با صدای متوسط ذکر کنید. شما کسی را صدا میزنید که بسیار شنوا و بسیار نزدیک است و با شماست.
راوی میگوید من پشت سر مرکب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودم و لا حول ولا قوة الا بالله میگفتم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم صدای مرا شنیدند و فرمودند ای عبدالله بن قیس. نام ابو موسی اشعری عبدالله بن قیس بود. عرض کردم حاضرم یا رسول الله. فرمودند آیا به تو کلمه ای نیاموزم که از گنجهای بهشت است؟ عرض کردم چرا یا رسول الله؟ پدر و مادرم فدایتان، حتما بفرمایید. فرمودند لا حول ولا قوة الا بالله. فرمودند آن کلمه این است که نه توان دوری از بدی و نه قدرت انجام نیکی در انسان وجود دارد مگر با توفیق الهی. و توضیح دادند که این ذکری که می‌خواندی بسیار عالی است و انسان را به خداوند متعال نزدیک می‌کند. به هر حال سفر به سوی مدینه ادامه یافت و لشکر اسلام که در محرم 7 هجری از مدینه خارج شده بود با موفقیت‌های فراوان در روزهای پایانی ماه صفر یا اوایل ربیع الاول به مدینه بازگشت. درباره مدت اقامت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در خیبر اختلاف نظر وجود دارد. حضرت ابن عباس نقل می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم 6 ماه در خیبر اقامت کردند و در این مدت 2 نماز را با هم می خواندند. در برخی روایات آمده که ایشان 40 روز آنجا ماندند. بیشتر روایات حاکی از اقامت کوتاه‌تر است. فتح خیبر اثرات مثبت زیادی برای مسلمانان داشت. یک اثر اساسی این بود که بسیاری از قبایل اطراف در عربستان که قبلا علیه اسلام و مسلمانان توطئه می‌کردند هراسان شدند. برخی دست صلح دراز کردند و برخی دیگر اطاعت را پذیرفتند و بدین ترتیب وقار سیاسی مسلمانان افزایش یافت. نتیجه دیگر فتح خیبر این بود که قدرت یهودیان در شبه جزیره عربستان تقریباً از بین رفت. یهودیان مدینه و خیبر در منطقه عرب تا حد زیادی نماد قدرت اقتصادی و نظامی شناخته می شدند و در دشمنی با اسلام به حدی پیش رفته بودند که تقریباً در هر تهاجم بزرگ دشمن از پشتیبانی آنها برخوردار بود. اثر اساسی سوم تأثیر مثبت بر اقتصاد مسلمانان مدینه بود. حضرت عایشه، حضرت عبدالله بن عمر و دیگر صحابه نقل می کنند که پس از فتح خیبر بود که توانستند سیر غذا بخورند. قبل از آن حتی نمی توانستند شکم خود را سیر کنند. پس از خیبر مسلمانان آنقدر خوراک داشتند که تمام دارایی ها و سهمیه هایی را که برادران انصار در زمان مهاجرت از مکه به آنها بخشیده بودند به آنها بازگرداندند. در این خصوص روایت بسیار جالبی از حضرت انس نقل شده است. او میگوید وقتی مهاجرین از مکه به مدینه آمدند چیزی نداشتند در حالی که انصار مدینه صاحب زمین و دام بودند. انصار تقسیم کردند به گونه‌ای که هر سال نیمی از محصول خود را به مهاجرین میدادند. مادر انس درخت خرمای بارور خود را به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم کرد و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن را به ام ایمن بخشیدند. پس از بازگشت از خیبر مهاجرین اموال انصار را به آنها بازگرداندند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز درخت خرما را به مادر انس بازگرداندند. انس میگوید وقتی به ام ایمن گفتم که این درخت اکنون به ما بازگردانده شده، او گفت که هرگز آن را پس نخواهد داد، زیرا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آن را به او داده اند. شاید او به دلیل محبت به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم یا به این دلیل که نمیخواست هدیه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را بازگرداند چنین گفت. انس تمام ماجرا را به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم گزارش داد و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به ام ایمن فرمودند که درخت را بازگرداند و در عوض به او درختان بیشتری خواهند داد. اما او قبول نکرد و می گفت این درخت را شما از ابتدا به من داده اید و بسیار پربرکت است، من آن را پس نمی دهم. تا اینکه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در عوض 10 برابر درخت به او دادند. 10 برابر درخت به او دادند و سپس او درخت را بازگرداند.
در تاریخ از غزوه‌ای به نام ذات الرقا یاد می شود که همچنین غزوه محارب، غزوه بنی ثعلبه و غزوه بنی انمار نیز نامیده می شود، زیرا این غزوه علیه این قبایل انجام شد. این غزوه همچنین ذات الاعاجیب نامیده می شود، زیرا در آن بسیاری از وقایع عجیب و معجزات رخ داد. یکی از دلایل نامگذاری این غزوه به ذات الرقا این است که در آن منطقه درخت یا کوهی به این نام وجود داشت. دلیل دیگر نامگذاری را حضرت ابو موسی اشعری چنین بیان می کند که صحابه سواری های بسیار کمی داشتند. او خود نیز یکی از 6 نفری بود که تنها یک سواری داشتند و به نوبت سوار می شدند. به دلیل راه رفتن روی زمین سنگلاخ پاهای صحابه زخمی شده بود و آنها پارچه های کهنه و پاره شده را دور پاهای خود می پیچیدند. خود ابو موسی اشعری نیز نه تنها پاهایش زخمی شد بلکه ناخنهایش نیز کنده شد، از آنجا که به این پارچه ها رقا گفته می شود. این غزوه به نام ذات الرقا یعنی غزوه باندپیچی ها مشهور شد. به هر حال اسامی مختلفی برای این غزوه نقل شده است. در جای دیگر آمده که سرزمینی که این غزوه در آن رخ داد رنگ‌های مختلفی داشت. برخی نوشتند که در این جنگ اسب‌های رنگارنگ حضور داشتند. برخی دیگر نوشتند که در این جنگ برای پرچم‌ها نوارهایی ساخته شده بود یا پرچم‌ها از نوارهای مختلف به هم دوخته شده بودند. به این دلیل آن را ذات الرقا می‌نامند. برخی می‌گویند به دلیل ترکیب همه این موارد آن را ذات الرقا نامیده‌اند. نام دیگر این غزوه غزوه صلاة الخوف است، زیرا در آن نماز خوف برگزار شد. درباره تاریخ این غزوه اختلاف نظر وجود دارد. طبق کتب تاریخ و سیره غزوه ذات الرقا در سال 4 یا 5 هجری رخ داده است. ابن هشام به نقل از ابن اسحاق غزوه ذات الرقا را در سال 4 هجری 3 ماه پس از غزوه بنی نضیر ذکر کرده است. از نظر ابن سعد این غزوه در سال 5 هجری واقع شده، در حالی که امام بخاری با شهادتی قوی این غزوه را پس از فتح خیبر در سال 7 هجری قرار داده است. آن شهادت این است که حضرت ابو موسی اشعری در این غزوه حضور داشت و چون او پس از غزوه خیبر مسلمان شد، تاریخ 7 هجری برای این غزوه منطقی تر به نظر می رسد. حضرت صاحبزاده میرزا بشیر احمد نیز در پایان کتاب سیرت خاتم النبیین خود در عناوینی که برای بخش باقی مانده کتاب ذکر کرده غزوه ذات الرقا را پس از غزوه خیبر در سال 7 هجری قرار داده است. یکی از دلایل وقوع این غزوه این بود که در منطقه نجد برخی افراد گاه و بیگاه دست به سرقت و راهزنی می زدند و مسافران را آزار می دادند. این افراد در یک مکان مستقر نبودند، بنابراین مهار کردن آنها کار دشواری بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تصمیم گرفتند علیه آنها اقدامی مؤثر انجام دهند. دلیل دوم این غزوه چنین بیان شده که مردی با کالای تجاری به مدینه آمد. مردم مدینه از او کالا خریدند و او به مسلمانان گفت که بنی انمار و بنی ثعلبه لشکری علیه آنان گرد آوردند، اما آنها از این امر غافل هستند. وقتی این خبر به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسید، امیری برای مدینه تعیین کردند و آماده سفر شدند. ابن اسحاق میگوید که حضرت ابوذر غفاری را نایب تعیین کردند و ابن سعد و ابن هشام میگویند که حضرت عثمان بن عفان را امیر منصوب کرده بودند. به هر حال سپس ایشان عازم سفر شدند. درباره حوادث و وقایع این غزوه چنین آمده که رسول الله صلی الله علیه و سلم با 400 نفر یا طبق برخی روایات با 700 یا 800 نفر از مدینه حرکت کردند و با وادی شکری رسیدند که در فاصله 2 روز از مدینه قرار داشت. 1 روز آنجا اقامت کردند و دسته هایی را به اطراف فرستادند. تا شب همه دسته ها بازگشتند و گزارش دادند که کسی را ندیدند و
رد و پاهای خود را نیز پاک کردند. پس از آن رسول الله صلی الله علیه و سلم به آنها حرکت دادند تا به نخل رسیدند که تقریباً در فاصله 62 مایلی مدینه قرار داشت. وقتی به پایگاه های این قبایل رسیدند به جز زنان کسی را نیافتند. زنان دستگیر شدند، اگرچه برخی مورخان دستگیری زنان را ذکر نکردند. آنها گفتند که دستگیری صورت نگرفت و آن بدویان به قله های کوه فرار کردند. آنها از قله های کوه تمام صحنه را می دیدند. مردان فرار کردند و زنان آنجا ماندند. برخی معتقدند زنان دستگیر شدند و برخی دیگر نه. احتمال قوی تر این است که زنان دستگیر نشدند. حضرت جابر نقل می کند که پیامبر صلی الله علیه و سلم از نخل به ذات الرقاع رفتند و آنجا با لشکر غطفان روبرو شدند، اما جنگی در نگرفت، بلکه دو طرف در مقابل هم ایستادند و ترس حمله طرف مقابل وجود داشت و این نگرانی بود که دشمن هر لحظه ممکن است ناگهان حمله کند. در این میان چون خطر حمله از سوی دشمن وجود داشت و وقت نماز فرا رسید، رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز خوف برگزار کردند، یعنی نمازی که در آن برخی افراد در رکعت اول و برخی در نیمه نماز شرکت کردند و سپس کنار رفتند و گروه دوم آمدند و با پیامبر صلی الله علیه و سلم نماز خواندند. این موضوع در قرآن کریم در سوره نساء نیز آمده است که چگونه در چنین شرایطی در حالت خوف باید نماز خواند تا دشمن حمله نکند. بیهقی از حضرت جابر روایت کرده که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز ظهر را برگزار کردند. مشرکان قصد حمله به مسلمانان را داشتند و گفتند صبر کنید. نماز دیگری در پیش است که برای آنها از فرزندانشان محبوب تر است. جبرئیل نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و از نقشه دشمن خبر داد. آنها یک نماز را رها کردند و گفتند در نماز بعدی حمله خواهند کرد. به هر حال پیامبر صلی الله علیه و سلم در وقت عصر نماز خوف برگزار کردند. ابن سعد بیان کرده است که این اولین نماز خوفی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم برگزار کردند. علامه بدرالدین عینی شارح بخاری می نویسد که درباره نماز خوف اختلاف است که اولین بار در چه سالی حکم آن نازل شد. جمهور علما می گویند که اولین بار در غزوه ذات الرقاع این نماز برگزار شد، اما درباره سال نزول حکم آن علما اختلاف نظر وجود دارند. برخی سال 4 هجری، برخی 5، برخی 6 و برخی 7 هجری را بیان کردند. طبق یک قول نماز خوف اولین بار قبل از غزوه بدر الموعود برگزار شد که در شوال سال 4 هجری واقع شد. در این موقعیت واقعه حمله یک مرد به صحابه نیز ذکر شده است. رسول الله صلی الله علیه و سلم شبی در مکانی اردو زدند در حالی که باد شدیدی می‌وزید. پیامبر صلی الله علیه و سلم از صحابه پرسیدند چه کسی امشب برای ما نگهبانی می‌دهد؟ حضرت عباد بن بش و حضرت عمار بن یاسر برخاستند و گفتند ما برای شما نگهبانی خواهیم داد. سپس آن دو بر قله دره نشستند. حضرت عباد بن بش به حضرت عمار بن یاسر گفت من در ابتدای شب نگهبانی می‌دهم و تو بخواب و در پایان شب تو نگهبانی بده تا من بخوابم. حضرت عمار بن یاسر خوابید و عباد بن بشر ایستاد و به نماز مشغول شد. در شب مردی از دشمن او را دید. وقتی سایه حضرت عباد بن بشر را روی دره دید که نماز می‌خواند، فکر کرد این شخص از مسلمانان است که نگهبانی می‌دهد. او تیری انداخت که به بدن حضرت عباد بن بشر اصابت کرد. حضرت عباد بن بشر که مشغول نماز بود، تیر را بیرون کشید و به زمین انداخت. نماز را نشکست بلکه به نماز ادامه داد. آن مرد تیر دومی زد که باز به او اصابت کرد. او این تیر را نیز بیرون کشید و به زمین انداخت. وقتی مرد تیر سوم را زد، خون زیادی از حضرت عباد بن بشر جاری شد. او نماز را تمام کرد و حضرت عمار بن یاسر را بیدار کرد. وقتی آن مرد شخص دوم را دید، فرار کرد.
حضرت عمار بن یاسر وقتی حضرت عباد بن بشر را مجروح دید پرسید چرا زودتر مرا بیدار نکردی؟ او پاسخ داد من در نماز مشغول تلاوت سوره کهف بودم و دلم نمیخواست تلاوت آن را قطع کنم. این ارتباط عجیبی با خداوند متعال، اخلاص، وفاداری و اشتیاق به عبادت بود که در این افراد وجود داشت. هیچ توجهی به زخم نداشت. در بعضی روایات این هم نقل شده است که این تیر به حضرت عمار بن یاسر اصابت کرده بود. پس از این مأموریت 15 روزه رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی مدینه بازگشتند و جعال بن سراقه را به مدینه فرستادند تا خبر سلامتی مسلمانان را به اهل مدینه برساند. حضرت جابر روایت می کند که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم در محل سرار 3 مایلی مدینه فرود آمدند دستور ذبح شتر دادند و تمام روز آنجا ماندند و مسلمانان نیز با ایشان بودند. هنگام غروب وارد مدینه شدند و ما نیز همراه ایشان بودیم. در این غزوه معجزاتی نیز ظاهر شد، همان گونه که قبلا ذکر شد که آن را غزوه معجزات نیز می‌نامند. یکی از وقایع مشهور کشیدن شمشیر توسط دشمن به طرف پیامبر صلی الله علیه و سلم است. حضرت جابر بن عبدالله نقل می‌کند که او با رسول الله صلی الله علیه و سلم در غزوه به سوی نجد رفته بود. هنگام ظهر آنها در دره‌ای پر از خار قرار گرفتند. رسول الله صلی الله علیه و سلم اردو زدند و مردم برای یافتن سایه درختان پراکنده شدند. پیامبر صلی الله علیه و سلم زیر درخت آکاسیا استراحت کردند و شمشیر خود را آویزان کردند. جابر میگوید مدتی خوابیدیم، سپس دیدیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را صدا میزنند. نزد ایشان رفتیم و دیدیم یک بدوی نزد ایشان نشسته است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند این مرد شمشیر مرا برداشت در حالی که من خواب بودم. وقتی بیدار شدم شمشیر در دست او آماده بود. او به من گفت چه کسی تو را از من نجات می دهد؟ گفتم الله. سپس او شمشیر را در غلاف کرد و اینک او نشسته است. پیامبر صلی الله علیه و سلم به آن مهاجم هیچ مجازاتی ندادند. نام این شخص غورس بن حارث ذکر شده است. برخی او را غورق و برخی غویرس نامیده اند. درباره این شخص همچنین گفته شده که او اسلام آورد و نیز گفته شده که اسلام نیاورد، اما با پیامبر صلی الله علیه و سلم عهد بست که دیگر هرگز با ایشان مقابله نکند. واقعه دیگری نیز در روایات آمده که در آن شخصی به نام دوسور به پیامبر صلی الله علیه و سلم حمله کرد. برخی علما این دو واقعه را یکی دانستند و برخی معتقدند که این دو واقعه جداگانه بودند. واقعه حمله دوسور در سال 3 هجری در بازگشت از غزوه زی عمرو یا غزوه بنی غطفان رخ داد. ماجرا چنین بود که وقتی مشرکان پیامبر صلی الله علیه و سلم را تنها دیدند، نزد رئیس خود دوسور که شجاعترین فرد در میان آنان بود رفتند. به او گفتند که اکنون محمد صلی الله علیه و سلم کاملا تنها دراز کشیده است و اکنون کار او این است که کار ایشان را یکسره کند. در روایتی آمده که خود دوسور وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم را آنجا تنها دید گفت اگر اکنون نیز محمد صلی الله علیه و سلم را نکشم خداوند خودم را هلاک کند. با این گفته دوسور با شمشیر کشیده رفت و درست بالای سر پیامبر صلی الله علیه و سلم ایستاد. ناگهان به پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت امروز یا اکنون چه کسی تو را از دست من نجات می دهد؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم با آرامش فرمودند الله مرا از تو نجات می دهد. با این گفته او به زمین افتاد و شمشیر از دستش رها شد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فوراً شمشیر او را برداشتند و به او فرمودند اکنون چه کسی تو را از من نجات می دهد؟ دوسور گفت هیچ کس، اکنون هیچ کس نمی تواند مرا نجات دهد و من شهادت می دهم که خدایی جز الله نیست
و محمد پیامبر اوست. او سوگند یاد کرد که به خدا قسم من هرگز علیه شما افراد را گرد هم نخواهم آورد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم شمشیر را به خود او بخشیدند. در روایتی آمده که دثور رو به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم کرد و گفت به خدا قسم شما در نیکی کردن از من بهترید. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند من بیشتر از تو سزاوار این هستم که نیکی کنم. دثور به قوم خود بازگشت، اما حالش کاملا دگرگون شده بود و به قوم خود تبلیغ اسلام می کرد. دثور ماجرا را بازگو کرد که چگونه با او رفتار شد و چگونه به زمین افتاد. او واقعه افتادنش را چنین شرح می دهد: من مردی بلند قامت را دیدم. وقتی با شمشیر کشیده ایستاده بودم، دیدم مردی بسیار بلند قامت آنجا آمد و مرا هل داد و من به پشت افتادم. آنگاه فهمیدم که او انسان نیست بلکه فرشته است. بنابراین در همان لحظه اقرار کردم که خدایی جز الله نیست و محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر اوست. او گفت به خدا قسم من هرگز علیه آنها اقدامی نخواهم کرد. پس از آن او به دعوت قوم خود به اسلام پرداخت. در همان مکان واقعه پرنده‌ای نیز رخ داد. حضرت جابر روایت می کند ما با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودیم. یکی از صحابه جوجه پرنده‌ای را آورد و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به آن نگاه می کردند. مادر یا پدر آن پرنده یا یکی از آنها خود را جلوی آن صحابی که جوجه اش را گرفته بود انداخت. من دیدم مردم از این کار متعجب بودند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا از این پرنده تعجب می کنید که چرا جانش را برای جوجه اش فدا می کند؟ شما جوجه اش را گرفته اید و او جان خود را برای آزادی جوجه اش تقدیم کرده است. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به خدا قسم پروردگار شما نسبت به شما از این پرنده مهربانتر است. همانطور که این پرنده برای مهربانی با جوجه اش آمد، خداوند متعال از آن بیشتر به شما رحم می کند. واقعه شفای کودک دیوانه نیز بیان شده است. حضرت جابر روایت می کند ما با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در غزوه ذات الرقا بودیم که در راه زنی روستایی با پسرش آمد و گفت یا رسول الله این پسر من است و شیطان بر او غلبه کرده است، یعنی دچار حمله جنون می شود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دهن او را باز کردند و در آن آب دهان انداختند و فرمودند ای دشمن خدا دور شو، من پیامبر خدا هستم. این کلمات را 3 بار تکرار کردند. سپس فرمودند این کودک را ببر، دیگر هرگز این رنج را نخواهد داشت. واقعه برکت در 3 تخم شتر مرغ نیز ذکر شده است. حضرت جابر روایت می کند در غزوه ذات الرقا عروه بن زید حارسی 3 تخم شتر مرغ آورد که در لانه شتر مرغ یافته بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای جابر اینها را بگیر و بپز. من آنها را پختم و در کاسه ای آوردم. سپس به دنبال نان گشتم اما پیدا نکردم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه بدون نان شروع به خوردن کردند تا سیر شدند. اما تخمها در کاسه همانطور بودند که در ابتدا بودند. سپس بسیاری از صحابه از آن خوردند و ما به راه خود ادامه دادیم. در این موقع داستان شتری که از صاحبش شکایت کرد نیز نقل شده است. حضرت جابر روایت می کند ما از غزوه ذات الرقا باز می گشتیم تا به حره رسیدیم. شتری با سرعت آمد و شروع به ناله کرد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا می دانید این شتر چه می گوید؟ این شتر از صاحب خود نزد من شکایت می کند. صاحبش سالهاست از او کار می کشد و اکنون قصد دارد او را ذبح کند. ای جابر نزد صاحبش برو و او را نزد من بیاور. من عرض کردم من او را نمی شناسم.
صاحبش کیست؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شتر تو را به صاحبش راهنمایی خواهد کرد. این شتر را رها کن، او به نزد صاحبش خواهد رفت. پس آن شتر وی را برد تا به صاحبش رسید. جابر میگوید من او را نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آوردم و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم درباره شتر با او گفتگو کردند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند این شتر را به من بفروش. او شتر را به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فروخت و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن را برای چرا در صحرا رها کردند. در این موقعیت واقعه گم شدن شتر حضرت جابر نیز نقل شده است. حضرت جابر روایت می کند در شبی تاریک شترم گم شد. از کنار رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گذشتم. ایشان پرسیدند چه شده است؟ عرض کردم یا رسول الله شترم گم شده است. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شترت در فلان مکان است، برو و آن را بگیر. به آن سمت رفتم اما شتر را نیافتم. بازگشتم و دوباره همان را گفتم. دوباره رفتم اما شتر را نیافتم و بازگشتم. این بار پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با مهربانی فرمودند با من بیا. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با من آمدند تا به شتر رسیدیم و شتر را به من تحویل دادند. داستان شتر کندرو او نیز نقل شده است. حضرت جابر بن عبدالله بیان می کند من با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بودم، شترم کند و خسته شده بود. پیامبر نزد من آمدند و فرمودند جابر. عرض کردم بله. فرمودند چه شده؟ عرض کردم شترم کند شده و خسته است و من عقب ماندم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از مرکب خود پیاده شدند و فرمودند آیا آب داری؟ گفتم بله. سپس کاسه ای آب آوردم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در آن فوت کردند و بر سر و کمر و پشت شتر پاشیدند. سپس ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند عصایت را به من بده. من عصایم را دادم یا شاخه ای از درخت بریدم و به ایشان دادم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم چند ضربه به شتر زدند و با عصای خود آن را کشیدند. سپس فرمودند سوار شو. سوار شدم و دیدم شتر آنقدر تندرو شده که من مجبور بودم آن را از پیشی گرفتن از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باز دارم. جابر میگوید با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همراه شدم و ایشان با من صحبت کردند و پرسیدند آیا ازدواج کرده ای؟ گفتم بله. فرمودند با دوشیزه یا بیوه؟ گفتم با بیوه. فرمودند چرا با دختری جوان و باکره ازدواج نکردی؟ تو جوانی، او با تو بازی میکرد و تو با او. عرض کردم من خواهرانی دارم. پدر جابر در جنگ احد شهید شده بود و 7 دختر داشت که خواهران جابر بودند. من فکر کردم با زنی ازدواج کنم که از آنها دلجویی کند، موهای آنها را شانه کند و از آنها مراقبت کند. سپس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اکنون به خانه می رسی، وقتی رسیدی با عقل و احتیاط رفتار کن. سپس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا این شترت را می فروشی؟ گفتم بله. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن را به 1 اوقیه نقره از من خریدند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پیش از من به مدینه رسیدند و من صبح بعد رسیدم. ما به مسجد رفتیم و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را در درب مسجد یافتیم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تازه رسیدی؟ گفتم بله.
فرمودند شترت را رها کن و به مسجد برو و 2 رکعت نماز بخوان. به داخل رفتم و نماز خواندم. سپس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت بلال فرمودند 1 اوقیه نقره برای او وزن کن و بده، همان قیمت شتر که در راه تعیین شده بود. حضرت بلال نقره را وزن کرد و به من داد و کمی اضافه هم داد. وقتی برمیگشتم پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند جابر را نزد من بیاورید. جابر میگوید با خود گفتم اکنون پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم شترم را پس میدهند و هیچ چیز بیش از این بازگشت برایم ناخوشایند نبود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شترت را بگیر و قیمت آن را نیز نزد خود نگه دار. یعنی برخلاف انتظار جابر که فکر میکرد شاید با بازگرداندن شتر قیمت آن پس گرفته شود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هم قیمت را نگهدار و هم شتر را. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم قیمت شتر را پس نگرفتند. واقعه زیاد شدن آب اندک نیز در میان معجزات ذکر شده است. حضرت جابر بیان می کند در همین غزوه روزی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای جابر برای وضوء اعلام کن. من گفتم بشنوید، وضوء کنید، وضوء وضوء. من این اعلام را کردم و به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردم که در کاروان حتی قطره آب نیست. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به نزد فلان بن فلان انصاری برو و ببین آیا در مشک او چیزی هست. به آن سمت رفتم و در یکی از مشک‌های او فقط 1 قطره آب دیدم، آنقدر کم که اگر میریختم قسمت خشک مشک آن را جذب میکرد. سپس نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آمدم و عرض کردم یا رسول الله من فقط 1 قطره آب در دهانه آن مشک یافتم، بسیار کم است، اگر آن را بریزم قسمت خشک آن را میبلعد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آن را نزد من بیاور. من آن را نزد ایشان آوردم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن را در دست گرفتند و چیزی گفتند، نمیدانم چه فرمودند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن را با دست خود می فشردند. سپس به من دادند و فرمودند ای جابر تشتی بزرگ بیاور. من آن را جلوی ایشان گذاشتم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دستان خود را در تشت بلند کردند و انگشتان خود را گشودند. سپس دستان خود را تا ته تشت گذاشتند و فرمودند ای جابر بگیر و روی دست من بریز و بسم الله بگو. هر قطره آب را بر دست ایشان صلی الله علیه و آله و سلم می ریختم. من آن را بر دست پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم ریختم و بسم الله گفتم. دیدم آب از میان انگشتان پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم مانند چشمه می جوشد تا اینکه تشت پر شد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای جابر هر کسی را که به آب نیاز دارد صدا بزن. مردم آمدند و آب نوشیدند تا سیراب شدند. گفتم آیا کسی دیگر نیازمند باقی مانده است؟ سپس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دست خود را از تشت بیرون آوردند در حالی که تشت همچنان پر بود. درباره این گونه معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در این درجه از دیدار با خدا گاهی از انسان
اموری صادر می شود که فراتر از توانهای بشری به نظر می رسد و رنگ قدرت الهی را در خود دارد، همانند آنچه سرور و مولای ما سید الرسول حضرت خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر انجام دادند که مشتی سنگریزه به سوی کفار پرتاب کردند. این مشت نه از طریق دعا بلکه با قدرت روحانی پرتاب شد، اما آن مشت قدرت الهی را نشان داد و تأثیر خارق العاده‌ای بر سپاه دشمن گذاشت، به طوری که هیچ کس از آنها نماند که به چشم او اثر نکرده باشد و همه مانند نابینایان شدند و چنان سراسیمگی و پریشانی در آنان ایجاد شد که مانند مدهوشان شروع به فرار کردند. خداوند متعال در این آیه به این معجزه اشاره می فرماید: و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی، یعنی وقتی آن مشت را انداختی تو نینداختی بلکه خداوند متعال انداخت، یعنی در پشت پرده قدرت الهی کار کرد، این کار قدرت انسانی نبود. معجزه دیگر آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم که شق القمر یعنی شکافتن ماه است. از همین قدرت الهی به ظهور رسید، زیرا هیچ دعایی با آن همراه نبود، چرا که فقط با اشاره انگشت که پر از قدرت الهی بود واقع شد. و بسیاری معجزات دیگر از این نوع هستند که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم صرفاً با اقتدار ذاتی نشان دادند و با آنها دعایی همراه نبود. چندین بار آب اندکی را که فقط در یک کاسه بود با فرو بردن انگشتان خود صلی الله علیه و آله و سلم در آب چنان زیاد کردند که تمام لشکر و شتران و اسبها از آن آب نوشیدند و باز هم آن آب به همان اندازه اولیه باقی ماند. و چندین بار با گذاشتن دست بر 2 یا 4 گرسنان شکم هزاران گرسنه و تشنه را سیر کردند. گاهی مقدار کمی شیر را با لبهای خود صلی الله علیه و آله و سلم برکت دادند و شکم جماعتی را با آن سیر کردند. گاهی در آب چاه شور و نمکین آب دهان خود صلی الله علیه و آله و سلم را ریختند و آن را بسیار شیرین کردند. گاهی با گذاشتن دست خود صلی الله علیه و آله و سلم بر مجروحان سخت آنان را درمان کردند. گاهی چشمهایی را که بر اثر ضربه‌ای در جنگ از حدقه بیرون آمده بودند با برکت دست خود صلی الله علیه و آله و سلم دوباره درست کردند. همچنین کارهای بسیار دیگری با اقتدار ذاتی خود انجام دادند که قدرت پنهان الهی با آنها آمیخته بود. اللهم صل علی محمد و آل محمد و بارک و سلم انک حمید مجید. پیٹ بھر دیا اور بعض اوقات تھوڑے دودھ کو اپنے لبوں سے برکت دے کر ایک جماعت کا پیٹ اس سے بھر دیا اور بعض اوقات شور آب کنویں میں یعنی نمکین کنویں کے پانی میں اپنا منہ کا لعاب ڈال کر اس کو نہایت شیریں کر دیا اور بعض اوقات سخت مجروحوں پر اپنا ہاتھ رکھ کر ان کو اچھا کر دیا اور بعض اوقات آنکھوں کو جن کے ڈیلے لڑائی کے کسی صدمے سے باہر جا پڑے تھے اپنے ہاتھ کی برکت سے پھر درست کر دیا. ایسا ہی اور بھی بہت سے کام اپنے ذاتی اقتدار سے کیے جن کے ساتھ ایک چھپی ہوئی طاقت الہی مخلوط تھی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وبارک وسلم انک حمید مجید.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر